من محمد رضا هستم. تازه تقریبا میشه گفت اومدم تو جمع شماها، تو جمع طبیعتگردا. ولی خب تقریبا یکی دو سالی میشه پستای طبیعت و طبیعتگردی و ترفندار و تکنیکا رو نمیدونم اینا رو دارم نگاه میکنم. سعی کردم بیشتر تجربه کسب کنم تو این یکی دو سال، بعد شروع کنم اندازه که بشه تو جنگل، تو کوه، تو بیابون پس خودم تنهایی بر بیام. اون تجربه به درد میخوره. عزیزان دل، تو این کلیپ، تو این پست ما میخوایم در مورد کیت بقا یا همون کمک‌های اولیه صحبت کنیم. کیت بقا توی داروخونه ها پیدا میشه، توی لوازم کوهنوردی و طبیعتگردی هم پیدا میشه تو فروشگاه ها. ولی پیشنهاد میکنم از داروخونه ها نگیرید. داروخونه ها همچین چیزی ندارن. اگه داشته باشن جعبه کمک‌های اولیه دارن. همین که تو دیوار نصب میشه که ما اصلا به درد نمیخوره. 4 تا دونه چیز توش گذاشتن، 3 تا دونه چیز گذاشتن، میگن 250 200. من یه گرفتم، حالا میگن قیمت قدیمش بوده 140 تومان، ولی 140 تومان هم نمیارزید. یعنی در اصل ضرر کردم از جیب. بعد حالا قیمت مبلغ نیست، کلی دارم میگم. بعد خودتون بخواید این کیت بقا رو جمع کنید، تهیهش کنید، خیلی واسهتون ارزون تر میفته، خیلی راحت تر جمع میشه. لوازمش الان تو همه خونه‌های ما خودمون هست. نهایتا خیلی بخواید هزینه کنید 200-300 تومن. اون 200-300 تومن هم نهایتا مال چند تا قرص و یک کیف کوچولو بخواید تهیه کنید بشه. وگرنه همه رو بخواید از بیرون بخرید، داروخونه بخرید، نه همچین چیز نیست. من الان کیت بقا رو باز میکنم، ببینید چه چیزایی توشه. حالا اون لوازمش هم خواستید دقیق تر ببینید چیا لازمه چیا لازم نیست، یه سرچ کوچولو تو گوگل بزنید یا تو کانال های یوتیوب یا تو پستای اینستا، همینجا میشه قشنگ دید و متوجه شد که چی چیزایی لازمه چی چیزایی لازم نیست. من باز میکنم، حالا با هم میبینیم. اول از همه بخوام بگم یه خمیر دندون، یه مسواک، یه صابون، یه شامپو، اینا نیازه. اینم کشه که بهتون میگم پریشی. این لوازم کیت بقای منه. اینم این کیف رو بهتون میگم. ایزان ده ببینید یه قرصایی که من گرفتم، یه قرص لازم میشه. شما بر حسب نیازتون ببینید هر گروه که لازم بود بگیرید. یه اسامیلیفون، یه ورق اسامیلیفونه، یه ورق ژلفون، سیتریزین، قرص حساسیت، موتوکارمون، قرص بدن درد، آرامش بخش، اینم قرص بدن درده، استامینیفون دوباره، آنتی استامین، اینم دوباره مسکنه تقریبا. این قرص هم مال اونایی که ببخشید مشکل بیرون روی دارن، مشکل اصلا اسهالی ندارن، یه قرص مال اوناه. اینم دوباره سیتریزن. این لوازم که الان اینجا هست من فقط این قرصا رو گرفتم با این کیف، یعنی بجز این قرص این کیف دیگه من پولی ندادم. 200 پول قرصام شد، 50 تومن پول این کیفم.
یعنی 250 تومن من کلا این کیت رو تونستم جمع کنم. شما خیلی کمتر از این، خیلی بهتر از این میتونید جمع کنید. یه قرص دیگه دوباره این مشمع ایزان بازش کنم. برای حشرات اینو اینجوری باز میکنیم. اینو تو همه لوازم کوهنوردی و طبیعت فروشی ها میشه پیدا کرد، تو فروشگاه ها. اینو باز میکنیم. این عطر یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، با زیر گوشمون تموم شد. با خواستیم این زیر گردن. این دیگه پشه اذیتتون نمیکنه تو جمعیت طبیعت. من محض احتیاط 2 تا گذاشتم، 2 تا تو کیفم گذاشتم. از این درست کردم رو قرصایی که مثلا یه دونه 2 تا میخوام ازش بردارم. جعبه قرصا محض احتیاط 2 تا چسب زخم، 3 تا 4 تا باندرول. عزیزان ببینید من توی کلیپای تو پستای یوتیوب یا اینستا نگاه میکنم، یه سری مثلا با 3 تا 4 تا قلم مثلا این کیت کمک‌های اولیه کیتشون رو سرهم میارن. خب یا مثلا با تجربهشون چیزی میکنن. من میگم توی جنگل، تو کوه، تو بیابون تجربه به کار میاد، نمیگم به کار نمیاد، ولی بیشتر از تجربه تجهیزاته که به کار میاد، به کار من میاد تو جنگل. مثلا من اگه تو جنگل پام پیچ بخوره یا حیوانی منو نیش بزنه، من مثلا 3 تا 4 تا تجهیزات داشته باشم با از این کیت، نمیتونم که گرفتگی پامو یا مثلا در رفتگی پامو خوب کنم. میتونم؟ نه نمیتونم. پس اون تجهیزاتی که بهم کمک میکنه تا پام بهتر بشه. نوار چسب، باندرول مال در رفتگی، نوار چسب شیشه‌ای. اینم گوش پاکن و خلال لندون. این کشن مال مثلا بستن به دسته، اونا که مثلا میخوان سرنگی بزنن، بدن آمپول بپنن، دردی بزنن، چیزی مثلا به خودشون تزریق کنن. منظورم آمپوله، آمپولای مثلا مسکر هم چیزایی ببندن به دستشون، به خودشون تزریق کنن اگه رگ دستشون پیدا نمیشه. این کشم مال همینه، این کشم مال همین، فرق نمیکنه. پاد الکل 2 تا، یه جفت دستکش، ماسک، 2 تا گاز استریل، و نخ و سوزن. حالا سوزن من باز محض احتیاطی بزرگ برداشتم، یه کوچیک. این جعبه منه، جعبه کمک‌های اولیه، همون کیت بقا. این کیف کوچولو هم توش چراغ قوه، حالا لامپش الان در بردم. این هم چراغ قوه با باتری های اضافه. این کلا باتریه توش، اینجا نمیم تو دیرشنه، کلا توش باتریه. عزیزان
من درست موقعی که تصمیم گرفتم اومدم تو این ورزش، تو این چیز رشته مثلا تربیت‌گردی که به جمع دوستان اضافه بشم، وقتی قیمتاش دیدم، شنیدم، تو بررسی کردم، دیدم قیمت های بالاست، خیلی بالاست. نمیگم ارزونه، گرونه، مخصوصا کوله یا مثلا چادر، کیسه خواب، زیراندازاش، هم خیلی چیزای دیگهش، عصا، خیلی گرونه. ولی با یه بررسی کوچولو، با یه بالا پایین کردن کوچولو، با 2 تا 4 تا کردن خیلی کم، میشه بهترین تجهیزات، بهترین لوازم رو گرفت. حالا من بیشتر لوازمی که خریدم، تهیه کردم، پست میذارم، اطلاعات میذارم، بهتون نشون میدم که شما بتونید بهترین لوازم رو تهیه کنید. و اینجا دوباره یه زیب کوچولو داره، یه دونه چاقو گذاشتم اینجا، چاقوی کوچولو. یه بند گذاشتم آرش، گفتم شاید به کار بعد. پنس، یه پنس کوچولو، موچین، دوباره موچین، یه قیچی خیلی کوچولو، جمع و جور، ناخنگیر، دوره پنس بزرگ. 2 تا پنس من دارم، یه دونه پنس بزرگه، یه دونه پنس کوچولو. این مال موقعی که مثلا بخواد بره تو پا، این نوکش مثلا میخواد بیشتر بره داخل بدن، میخواد بره داخل پا، لای خاری یا چیزی تو خود پا و تو خود بدن بخواد در بیاره، این اون کار رو انجام میده. این هم مثلا یه خاری، شیشه، چیزی مثلا زده بیرون، یه نوک زده بیرون، با این مثلا میگیریم میکشیم بیرون، یا با موچی میکشیم بیرون. دوستان عزیز، این کل کیت کمک‌های اولیه منه و خدمت عرض کنم که این کیت من کلا همونجوری که گفتم تا 200-250 تومن جمعش کردم. خیلی مبلغ کم، از این بهتر هم میشه جمعش کرد. حالا من بعدا از این بهتر جمعش میکنم، ولی فعلا همینه. یعنی همینجوری مجبورم باش سر کنم، همینجوری ببرم بیرون، همینجوری ببرمش جنگل و کوه تا بعدا یه چیزی بهتر جمع کنم. ولی اگر خودت بخوای با یه سرچ کوچولو، با یه بررسی کوچولو، خیلی بهتر میشه جمع کرد. یه دفعه نرید لوازم‌های کوهنوردی یا فروشگاه ها 500 تومن، 700 تومن، من تا 1 تومن هم دیدم، شنیدم یا 700 تومن 1 تومن بدید یه دونه جعبه بخرید، 4 تا قلم توش هست. خودتون بهترین وسیله رو میتونید جمع کنید. دوستتون دارم، موفق باشید، انشالله با هم کنار هم از طبیعت خود محافظت کنید.